محمد جان بچم چی به قفایرود میکنم هنمگی؟ تو چیکار کردستی؟ و تو گازت خود استی؟ حزبه ما تا زنگ بزنم کو میکشته حزبه و ایربی الو مردک لا بایزنه مردک جان تز خونه بیا گازن آخی چی گپی؟ گفتم بیا آخی تز بیا کار در رفتم نمیفهمی گازن آخی؟ اینه بچه منای کو محمد جان گازت خورده استه چی؟ گازت خورده؟ یه زنک بیاخله تو کجور نگو مکنی؟ گوش که منه کو نگو که همون گازت سالی چنده؟ گازتی سال 2021 2021؟ مون بخره وای گازت کنه سنتلا سنتلا اینجا بیا بچه انا ماشین چا لبه چا گوش که سنتلا جو بچه اینه یه 120 ما بگی اینه مگزمی پیش خونه یک تا 5 لیتر روغن بیا که عبید اگان کچکنه بخریم روغن بیارم؟ ماشین چا خطی برم؟ مال کورکا تا پوش که خنگ نخری بخیر میپشم من ابا ازداشت اجوا چکا بگیرم و چا مایل کورکا ما پشتم برم چاوکی روغن بخواد چاوکی روغن بخواد روغن تو چسمه که؟ ایو 119 سمونه 80 دیرم 119 سمونه 80 دیرم 80 دیرم بله ماین که 120 سمونه شما دو 20 دیرم ازده چی میشه؟ در جای ازده چی؟ یازی واشکی نو پگدی چی؟ یازی واشکی نو پگدی نو پگدی او؟ نو پگدی ما تو دا گودا که ما دا جواچکای نو پگدی میتی بروی چی؟ او بگی ما دا جواچکای ترمیناتور بتی خوب کنی گپ زنید چی درد دارید شما؟ راستی گپ اکی طبیب ما چند جا اوضاع خیلی فهمیدیم قطعی همه عروس ما پیش شما اومدیم حوض تق کردیم در اومدیم شما شتگی بوده کو همون شما بوده گپ زیاد نکن در افهمون اخی طبیب ده تمام همه ما راستی گپ عروس ما زن ما اویله ما نصیبی ما ده همه بوده انا همه را ما دو دیان ما راستی گپ زندگی داریم چند کشید همه را فرزندار نشیدیم همه را گفته سیم که چی با فهمو شما چند سال شد زندگی دارید؟ ما این همه یک دو ماه و 2 روز شد ما همه زندگی داریم خطی همه اویلمون بکسیو را مشق میکنه همه گفته سیم که چی خیلی کنیم نمیدونم چند کشید این همه خمه کنیم خیلی که نصیب ده بوده همه ما ده غلطی ده نصیبی ما ده همه بوده انا همه میگیم که همه کوشش کرده سیم اکی طبیب همه کوشش کرده سیم ها رفیق زنک کوشش کرده سیم فرزندور نشیده سیم چی با انا همه را گفتم که پیش شما بیان شما ما را بفهمونه که برای چی نشیده استیم همه را میگم شما میفهمیده باشه چی ده فرزندور نمیشیم چی با چون که شما 2 ماه شد زندگی دارید آدمیزاد باید 9 ماه و 9 روز و 9 ساعت باید تقریبا باید منتظر شود سپس صاحب فرزند شود در 2 ماه اینها صاحب فرزند شدنی هستند 9 ماه و 9 روز این همی یک همسایه داریم بعد توی ما توی کد این همی هفته شد فرزنددار شده چی با همین ما گفتیم که شما را پرسیم که شما میفهمیده باشه ما هم فرزنددار میشیم نمیشیم همین را گفتیم ما شما پرسیم پیش شما اومدیم نقص کردیم اومدیم چی با در 1 هفته فرزنددار شدم 1 هفته ده این اوضاع من فهمیدگی بودم یکی این سفسطه کی گفت در 1 هفته فرزنددار میشده است برای فرزنددار شدن باید شما معالجه طبی را باید بگذارید معالجه طبی را شما باید حتما بگذارید وقتی من با شما یک معالجه طبی می نویسم حتما بعد از 4 ماه شما مرا خبر میگیرید فهمو؟ بعد 4 ماه برای چی بعد دینیم 3 ماه نه بعد 4 ماه گفته چی با؟ ای برادر اگر 4 ماه 5 ماه 6 ماه کی امی مردک چطور قدیلم پر نیست شما کار دیدن پر شود چی باید دلی پر نیست چی با برای این مهر دادن برای که فرزند به دنیا آید مهر زن هم به این لازم است که شوهر رو به خود دقتش رو جلب کند اکا امی در مهر زیاد میشوه
این مهره که شما داره از کجا این تمام مهری که ما باید دارم سگ با استخوان نداره برادر گنده مهر دارم من گفتم بعد از 4 ماه خبر میگیرم من مولجه تیبی بعد از 4 ماه شما مرا خبر گیرید رحمت کی طبیب رحمت مومی نداره شما کی طبیب بعد چند بعد 4 ماه گفته شما بعد 4 ماه با شما رو خبر میدم بعد 4 ماه حتما نکی یکی اگر بعد 3 ماه هم اومدم خیلی قبول کنه مالش اگر قبول هم نکرده چی با نکه میایم حتما مالش حتما ای هوزی اوزور ما مونت این نرزی در نکنید نه عقبی برای شما میگه کمی ما کرم شما رحمت اکی طبیب خیلی مخمور اپلی میکنم مالش اکی جو رحمت می ندار رفت زنک مرا بیا پیش ره بعد از 4 ماه بعد از 4 ماه گفتم حتما بعد از 4 ماه خبر گیر مالش خوب رحمت بیا شربای مک مالش سلامت باشید خوش اومدید دلان زاری مرا السلام علیکم اکی طبیب جون و علیکم سلام و علیکم سلامتیتون سوزه رحمت شما بود باشه رحمت خوش از چی شکایت میکنید اکی طبیب جون خوش باور کنه همین روزا راه میگردم به نهایت مونده میشم هم میخوام یه جا دم گیرم همین نفس کشیم تنگ میشه همین کوچه ببرم راه رو میبرم ای خودم ایزو میکشم شکمم دم فر بشیدم میخوام که خودم خراب کنم اکی طبیب جون همین با توصیه شما نیاز دارم اکی طبیب جون یکون توصیه خوب میدادن که ما خراب بشم طبیب جون یعنی شما از فربگی شکایت دارید؟ ها اکی طبیب جون از فربگی شکایت دارم این آسان این آنقدر هم دشواری ندارد وقتی من با شما یک داروخط می‌نویسم وقتی شما از روی همین داروخط من عمل میکنید حتما تمام روغن های عضوهای بدن شما آب شده میرود شما خودتون رو بردم و سالم به خود میکنید انا که گوش کنید توصیه ما رو گوش کنید سحر 2 دانه پیچین 1 کاسه جرغات ابد باشد 2 دانه پیچین 1 کاسه جرغات انا بگاه باشد 2 دانه پیچین 1 کاسه جرغات فهمو؟ اکی طبیب جون همین گفتگوی شما رو ما بخورم خراب میشم بله گفتم کو سحر 2 دانه پیچین 1 کاسه جرغات ابد 2 دانه پیچین 1 کاسه جرغات بگاه باشد 2 دانه پیچین 1 کاسه جرغات مرحبا یعنی که سحر ابد بگاه یک تفسیر ها بله گپ نیست اکی دکتر جون هزار رحمت سلامت باشید وقتی که زنده باشید انا کارهایتون نمیشود شما نکنید کارتون هر کار سفیدی داره اکی طبیب جون رحمت زنده باشید چخل میشود هم تفسیر رو گیرید شما حتما همین کارو کنید همین کارو شما حتما کنید اکی طبیب بله همین گفتگوی شما را پیش ای اوقات بخورم یا بعد یا اوقات